مامان یه زنگ به شاهمیر بزن. تدارکات هی صدا میزنه. آخه درسته که ما بریم؟ عابده خانم، اون شوهرت اگه یه روزی به دردمون بخوره میمیره؟ نه خیر، اون خیلی گرفتاره. پسر بزرگت که فرار کرد خارج، کوچیکم که درگیر 2 زنشه. عابده الان سر به سرم نذار. اصلا نمیدونم چی کار کنم. میگم مامان حالا که سنداداش به هوش اومده، والا اینم که 9 تا جون داره، تا حالا چند دفعه این از مرگ برگشته؟ بفرما. این دفعه زنده بودنش به نفع تو تموم شد حنا خانم، وگرنه به جای عروسی تو این خونه مراسم عزا باید برگزار میکردیم. مامان به شامیر زنگ بزن، بگو پاشه بیاد اینجا. زن کوچیکشم مراقب زن بزرگش باشه. تمام.